به شاگردام همیشه میگم که سعی کنید جایی رو انتخاب بکنید که حالتون خوب باشه. از نظر بقیه مهم نیست اونجا چه شکلیه. خودتون ببینید وقتی تو اون فضا هستید حالتون خوبه. من نسرین تیموری هستم، متولد 72، 31 سالمه. توی خانواده پرجمعیت به دنیا اومدم. من و نسیم 2 تا خواهر دوقلو هستیم که نسیم 5 دقیقه از من بزرگتره. ما کاملا 2 تا آدم متفاوتیم. من از همون دوران بچگی اون متفاوت بودن رو دوست داشتم. تو هر زمینه‌ای سعی می‌کردم که دوستام پسر باشن، چون اون نیازمو توی دنیای پسرونه پیدا می‌کردم. حتی توی مدرسه خیلی درسم خوب نبود، به خاطر اینکه وقت نمیذاشتم اصلا به درس خوندن، چون باید یه تایمی رو میذاشتم که چند ساعت یه کاری رو انجام میدادم و کلاً از اون بعد به تولدم این منو اذیت هم میکرد. من از 4 سالگی ورزش رو شروع کردم. مادر همه رشته‌ام و استارت رشته‌ام با ژیمناستیک بود. کاراته کار کردم، تکواندو، والیبال عضو تیم بودم، شنا کار کردم، قواسی کار کردم، سوارکاری، تیراندازی، پاراگلایدر کار کردم، والیبال، بسکتبال. البته من خیلی از رشته‌ها رو به صورت آماتور کار کردم، خیلی‌هاشون هم به صورت قهرمانی کار کردم. اون زمانی مدلی بود که حتما بچه‌ها باید یک رشته ورزشی رو برن و به قهرمانی برسن. حالا من رشته‌های ورزشی مختلفو که میرفتم، حالا خیلی زود به اون نقطه قهرمانی میرسیدم یا اینکه خیلی زود خستم میکرد، زود یه ورزش دیگر رو انتخاب میکردم. تا رسید که به مقطع حالا دانشجویی رسیدیم. من دانشجوی شهرستان بودم، شمال. اونجا تو محمود آباد باشگاهی نبود واسه ژیمناستیک. من 18 سالم بود. خودم تصمیم گرفتم، گفتم چرا اولین کسی نباشم که اینجا یه باشگاه راه اندازی کنم. شروع کردم از اون پولایی که بابام بهم میداد، به جای اینکه حالا هزینه رفت آمد کنم، مثلا ترجیح میدادم که پیاده مسیر خوابگاه تا دانشگاه برم، پولامو جمع بکنم و هر ماه یه تجهیزات کوچیکی بگیرم، یه باشگاه اجاره کنم. که ابتدا از خود خوابگاه شروع کردم. یعنی اتاقمو با 2 تا تشک و یه مت تجهیز کردم و دانشجوام میمادم بهشون آموزش میدادم. که این فضا رو بزرگتر کردم، رفتم یه سالن گرفتم، هر ماه تجهیزات رو بیشتر میکردم که اونجا شد یه مرکز آموزش ژیمناستیک و آمادگی جسمانی. درسم تموم شد که اومدم تهران. از قبل یه شرکتی رو اوکی کرده بودم که برم واسه یه کار حسابداری، ولی اون 7-8 ماه اون دنیایی نبود که حال منو خوب بکنه. یعنی با هفته 3 روز 4 روز ورزش حالم خوب نبود. نسرین نبود اونجا. به خاطر همین تصمیم گرفتم که از کار خودم برم استعفا بدم. وقتی که من استعفامو نوشتم اومدم سوار ماشین شم، توی تاکسی بودم، داشتم نگاه میکردم، گفتم خب الان استعفا نوشتی، از فردا کجا میخوای پول در بیاری؟ اصلا میخوای چیکار کنی؟ برنامه چیه؟ اون دوران که من حسابداری کار میکردم، من باشگاهمو داده بودم به خواهرام. فقط زنگ زدم به خواهرم، گفتم که مهناز من استعفامو نوشتم اومدم بیرون، الانم دیگه لحاظ مالی به 0 رسیدم. اون یه طرف چیکار بکنم از فردا صبح؟ گفت نگران نباش، همون باشگاهی که به خودم دادی از فردا برو سر همون باشگاه. که من از همون روز دوباره کار مربیگریمو شروع کردم. که مشغول به همین مربیگری و این کارا بودم، یه تیم بالرین داشتم. دعوت شد از ما که
واسه یه کنسرتی بود، یه اجرای چند دقیقه‌ای توی سالن وحدت داشته باشیم که من بچه‌ها رو آماده کردم رفتیم سالن وحدت. من دیدم یه تیم اومد با کلی تجهیزات ورزشی و بچه‌های تیم بدلکاری 13 بودن که با سرپرستی و مدیریت آقای ارشد اقدسی بودن. آقا ارشد اومد گفت تو اومدی اینجا واسه چه اجرایی؟ گفتم بچه‌هام آوردن واسه اجرای باله، ولی خودم مربی ژیمناستیک هستم، خودم رشته‌های ورزشی مختلفی رو تا الان انجام دادم. گفت دوست داری بیای تو تیممون تو هم الان کار انجام بدی؟ گفتم الان یا بعدا؟ گفت نه از همین الان کارتو شروع کن. گفتم باشه، که من قبول کردم. قرار بود اجرای من ساعت 8 شب تموم شه، ولی چون موندم واسه اجرای تیم 13 من کارم ساعت 11 12 شب تموم شد. که همون لحظه مامانم اومد دنبالم، دید من خاکی و به هم ریخته و چیکار کردی؟ چی شد؟ گفتم مامان یه تیم پیدا کردم بدلکاری، از این به بعد میخوام برم دنبال این کارو. گفت این اولین بار و آخرین بار، دیگه حرفشو نزن. الان به من گفتی نریم خونه به بابات بگی، همینجوریش دیر شده، همینجا تمومش کن. تا رسیدم خونه به بابام شروع کردم با کلی ذوق شروع کردم به صحبت و تعریف کردن که این مدلی ان اینجور کارا رو میکنن. بابام طبق معمول کلا خیلی کوتاه صحبت میکنه ولی مفید، که گفت نسرین جان اگه این رشته‌ای که حالا تا الان وقت گذاشتی درس خوندی بری جلو، یه همچین امکاناتایی از دست من برمیاد که میتونم در اختیارت بذارم، ولی اگه دوست داری بری تو این دنیا خودت میدونی و خودت، من نه سر در میارم نه سر رشته دارم نه میدونم که ته این راه چیه. که گفتم نه، این اجازه رو به من بدید که من از این نقطه امن خارج شم، برم جایی که حالم خوبه. دیگه این شد انتخاب من، این شد مسیر من. در صورتی که حتی یک نفر کنار من وای نستاده بود بگه نسرین این مسیر تضمینی درسته، هیچ کس تضمین نکرده بود، ولی تعداد خیلی زیادی از آدما بودن که میگفتن این مسیر اشتباهه، نرو جلو. چون بدلکاری آدمی رو میخواست که فقط یه راهی رو نرفته جلو، یعنی باید رزمی بلد باشه، باید آمادگی جسمانی قوی داشته باشه، باید سوارکاری بلد باشه، بدن آماده‌ای داشته باشه، ذهن آماده‌ای داشته باشه. اتفاقا واسه من نسرین بدلکاری بهترین گزینه بودش، یعنی درست‌ترین انتخاب زندگی من بدلکاری بودش. سال 97 تصمیم گرفتم که اولین تیم بدلکاری بانوان رو توی ایران راه اندازی کنم. دنبال یه زنای متفاوت بودم که خودشونو بندازن خیلی راحت جلوی ماشین از ارتفاع پرت کنن پایین، خیلی راحت آتیش بگیرن. که حالا این ایده من باب میل ارشد نبود و تصمیم گرفتیم که جدا شیم. من از تیم آقای اقدسی جدا شدم. استاد عزیزم که ایشونم فوت کردن، استاد علیرضا فتحی که خودشون از بزرگان سینما هستن، موقعی که من گفتم میخوام تیم بانوانو بزنم، من 1 هفته بود عضو تیم ایشون شده بودم. گفت من همه جوره پشتت هستم، مسیر رو واسط باز میکنم، تو فقط میخوای چیکار بکنی، ایدت چیه. که نشستم بهشون توضیح دادم، گفتم که من همین الان یه تیم ژیمناستیک دارم، این استعدادیابی و تیم ژیمناستیک خودم شروع میکنم. من یه تیم حدوداً 120 نفره داشتم که حدوداً 2 نفر 3 نفر بودن که استقبال کردم، بقیه گفتن نه ما میترسیم، خانواده هامون نمیذارن. ما 3 تا شدیم یه تیم، استارتشو زدیم، همون فرداش تمرین گذاشتم که ما هی حالا عکس و فیلم و این چیزا از کارامون میذاشتیم. این تعداد از دوستای نزدیک خودم شروع شد، بیشتر شد که ما توی فکر میکنم 20 تا 30 روز بودن تیم من به 15 نفر رسیدش. از اونجا استارتش خورد و همینجور این تیم روز به روز بزرگتر شد و بزرگ شدن حالا یه طرف قضیه است، این که بتونیم فعالیت‌های خفن و متفاوت هم داشته باشیم، خودش یه طرف قضیه است که واسه من خیلی مهم‌تر بودش. علی که علی که هم صورتتون علی که زن شوک زده میشی یهو پرت می‌کنی خودتو. خب من اینو پرت می‌کنم بعد هم می‌ذارم میرم. آره بلند نمیشی. من اینور نیستم، من سرم اونور. میدونم گفتم به کارگردان.
بعد که کرونا اومد جایی که کار میکردم بسته شد، تصمیم گرفتم یه حالا فیلم، یه کلیپ 2 قسمته بسازم که 0 تا 100 کارشو، یعنی ابتدای کارشو خودم انجام دادم، اما برای استارت کار 100% با تلاش و زحماتی که بچه تیم انجام دادن تونستیم به نتیجه برسیم. بعد اینکه من این فیلم 2 قسمته رو ساختم که از نظر خودم خیلی فیلم قشنگی بود، مخصوصا واسه اون دوران کرونا که ما انقدری دستمون بسته بود تا لوگوهایی که روی لباس می‌خواستیم بزنیم، بچه‌ها زحمت کشیدن، نقاشی کردن، طراحی کردن رو دونه دونه لباسا. جایی باز نبود واسه اینکه ما چاپ کنیم لوگوی تیممون رو. خیلی اتفاقهای دیگه که انجامش دادیم. یعنی هر مانعی سر رامون میومد من وای نمیستادم نگاه کنم، حالا یا میپریدم بالاخره یا اگه خیلی بلند بود بالاخره یه چیزی پیدا میکردم از این ردشم و برم کارم رو انجام بدم. اونجا بود که جرقه‌ای تو ذهن من شد که چرا من این فضا رو واسه یه بچه زیر 12 سال درست نکنم. استارتش رو زدم از همین شاگردای ژیمناستیکم که میدونستم این بچه‌ها به درد بدلکاری میخورن. اونم خدا رو شکر باز استقبال خوبی بود و همچنان این 2 تا تیم خیلی قوی خفن دارن فعالیت میکنن. دورسا صفایی داریانی هستم، نینجوتسو کار میکنم و از بچگی نسرین جون رو میشناسم و باشون ژیمناستیک کار میکردم. ایشون خیلی قوی هستن و با اراده هستن و خیلی اعتماد به نفس دارن و خیلی دوست دارم شبیهشون بشم. آذین کیمیایی هستم، نینجوتسو کار میکنم. به تازگی بدلکاری شروع کردم. ویژگیشو بگم خیلی شجاعن، با اعتماد به نفسن هستن. من مایناز کیمیایی هستم، به تازگی عضو تیم بدلکاری بانوان شدم. ما بیشتر تو این رشته که انجام میدیم دفاع شخصی و ضربات دست و پا و نانچیکو سلاح تمرین میکنیم، ولی در کنارش آکروبات هم تمرین میکنیم، مثلا مثل افت زدنا، حرکتایی مثل عرب، نیوارو و وارو. خیلی آدم مهربون، شجاع و با پشتکار زیاد هستن و واقعا خیلی خفنن. تاریخچه بدلکاری رو داشتم مینوشتم، از این شروع شده بود که بدلکارا رو به اسم کتک خورا میشناختن. دیدیم که نسبت به ما بدلکارا دارن این که اینا آدم فضایی هن. اوکی ما بدلکاریم، شاید بدنمون آماده شده یا آموزشایی دیدیم که وقتی میخوریم زمین چه مدلی بخوریم آسیب نبینیم، میریم هوا چه مدلی بریم که آسیب نبینیم، ولی مثلا یه توقعی دارن انقدر جالبه که خنده‌ام میگیره. من خودم شخصا خیلی راحت میگم ما نمیتونیم، نمیگم نمیشه، میگم ما نمیتونیم انجامش بدیم، جمع میکنیم و میایم. این که نه بخوام تحت جوم قرار بگیرم اصلا، یعنی اگه 2 تا 4 تا هم سر صحنه با هم دیگه جور در نیاد به هیچ عنوان من این صحنه رو نه خودم انجام میدم نه اجازه میدم که بچه‌هام انجام بدن. من استارت کارهای بین‌المللی بدلکاریمو از ترکیه زدم که دیدم که شاید حالا از نظر من کشور پیشرفته این نباشه ولی علاوه امکانات خیلی خوبن. تجهیزاتی که داشتن، مثلا یه ایربگایی داشتن واسه همین افت از ارتفاع که ما همچنان با چیدن کارتون روی هم میپریم و میافتیم رو اون کارتونا، یا مثلا واسه انفجار کمترین چیز امکاناتی داشتن که مثلا توی گوششون میذاشتن که اتفاقی واسه گوششون نیفته. من خودم بعد فیلم دسته دختران که همش خب انفجار و این چیزا بود که منم
خیلی دوست داشتم که برم انفجارها رو خیلی از نزدیک لمسشون کنم و لذت ببرم. نمیدونستم این اتفاق قراره بعد یه مدت واسم بیفته. من بعد اون انفجارها هنوز شنواییم احساس میکنم مشکل داره، خیلی سنگین میشنوم. خیلی مشکلای دیگه، یا مثلا ما تو کشورهای مختلف اصلا تصادف ماشین نداریم که برید بخوری رو ماشین بیای بخوری زمین و بلند شی. همه چی با پرده سبز، اوکی انجامش میدن ولی استوب میزنن، ماشین رو کاملا تشک چیدن، یعنی بدلکار میخوره به تشک. ما کاملا خیلی واقعی و مردونه و زنه میریم تو شیشه، از تو شیشه هم بعضی وقتا باید در حد مرگ بزنیم بریم از اون ور بیایم پایین و دیگه اون راننده که ما خودمون همیشه بدلکار میذاریم خیلی حواس جمع باشه که رومون رد نشه. هر سال من اول سال واسه خودم یه 2-3 تا سررسید میگیرم که حالا هر کدومشون قانون قوانین خودشونو داره. یه تعدادش هم واسه روزای سختمه. خیلی روزا میرم اونا رو میخونم خندم میگیره که من واقعا چه روزایی رو گذروندم و تو خاطرم نمونده. یعنی خودم نخواستم که تو خاطرم بمونه، ولی خیلی شب و روزایی یادمه که مثلا خب بیکار بودم، از لحاظ مالی دوست نداشتم که از پدرم پول بگیرم. خیلی چالش‌های دیگه بود، پشت کردن عوامل، خانه سینما، آدمایی که میتونستن کمک بکنن که تیم بدلکاری خیلی زودتر جون بگیره، من این همه دوندگی نکنم تنها. خیلی چالش‌های دیگه بود که برای من همشون قشنگ بود، جالب بود، چون اگه اونا نبودن الان نسرین نمیشد که بتونه کنار خودش الان حداقل 30 تا خانم بدلکار رو داشته باشه. واقعا به خاطر انتخاب بدلکاری که بخوام خیلی سفت و محکم تو روی بابا مامانم وایسم، اون روز من دلشون رو شکوندم. ولی همون موقع که داشتم این انتخاب رو میکردم مطمئن بودم به خودم که خیلی زود اون روزی میرسه که بابا و مامانم بیان وایسن و روبرون بگن نسیم ما بهت افتخار میکنیم. این اتفاق هم زمانی افتاد که من یه جشن رونمایی کتاب گرفتم. اونجا من احساس رضایت رو واقعا تو چشای بابا مامانم دیدم و خودشون هم به زبون آوردن که ما بهت افتخار میکنیم که تنهایی این مسیر رو اینقدر قشنگ و خیلی سریع اومدی جلو. در حال حاضر نسرین به هر چی که خواسته و هر چیزی که تو ذهنش حتی گذرا کرده اونو به واقعیت تبدیل کرده. برام قشنگی نسرین اینه که همیشه به تنهایی سعی کرده همیشه کاراشو پیش ببره، هر کاری رو که خواسته بالاخره بهش رسیده با تلاش، با پشت کار. این واقعا یه الگوی خیلی خوب برای من بوده که من بتونم همه جوره خودم رو نشون بدم. واقعا خانم تیموری توی بدلکاری تمام آیتم‌های بدلکاری که انجام دادن موفق و سربلند در این قضیه اومدن بیرون. این نشون میده که ایشون آدم موفقیه. این نشون میده که قطعاً گروهی هم که دارن و دارن پیشروی میکنن قطعاً گروه موفقیت و در آینده بیشتر از این گروه میشن.
یه چیز متاسفانه غلطی که جامعه تو ما خانوما انداخته تو وجودمون و باورش کردن متاسفانه خیلی‌ها، این که خانم‌ها نمیتونن، خانم‌ها ضعیفن، خانم‌ها نمیشه توی حالا این محدودیت‌ها بدرخشن. دوست داشتم اون باوره رو کامل جمع کنم بذارم کنار، یه باور جدید، خودباوری، قدرت، قوی بودنه رو توی خانمامون به عنوان نسرین توی هر کدومشون، تو دل هر کدومشون جا بذارم، واسه من کافی بود. هیچ مانعی وجود نداره که بخواد جلومون باشه. بالاخره میشه، یه راهی هست.